سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم که امروز خوب باشید. من سارا هستم از کانال سارامون. بذار بریم سراغ برنامه امروز که میخوایم کلی بهتره کنیم. خب امروز میخوایم در مورد یه سری دیگه از موجودات پلید دنیای ارباب حلقه ها براتون بگم. فکر میکنید امروز میخوام در مورد چه موجوداتی حرف بزنم؟ بله، این دفعه نوبت معرفی اژدهایان و باروگاهه. اگه میخواید بدونید که باروگاه و اژدهایان از کجا اومدن، حتما تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. و قبل از اینکه بریم سراغ موضوع امروز، بریم یه تریلر خفن ازشون ببینیم، بعدش برگردیم راجبشون با هم حرف بزنیم. موجودات و هیولاهای متنوع و زیادی تو دنیای تالکین وجود داره، ولی هیچ کدومشون جالبتر و نوادینتر از باروگ‌ها و اژدهایان نباشن. با اینکه حضور اونا تو طول داستانهای تالکین خیلی کم و مختصره، ولی جایگاه خودشونو تو دنیای ادبیات فانتزی تثبیت کردن. خیلی خوب، اول از همه بزنید بریم سراغ داستان اژدهایان تا باشون آشنا بشیم و ببینیم چجوری اصلا به وجود اومدن. تو دنیای تالکین فقط 4 اژدهای استار وجود دارن، ولی تعداد اونا به مراتب بیشتر بود و انواع اژدهایان متفاوته و از بینشون میشه به اژدهایانی با نفس آتشین، اژدهایان سردی که توانایی تولید آتش ندارن، اژدهایان سنگی و اژدهایان بیبال اشاره کرد. تو جنگ مورگوت با الفا تو عصر اول، مورگوت میدونست که ارتش اورکاش برای مقابله با الفا کافی نخواهد بود. اون از روش نامعلومی اولین اژدها به نام گلارانگو به وجود آورد. گلارانگ نه تنها به خاطر زور زیاد، بلکه هوش سرشار و نگاهی هیپنوتیزمگر شناخته میشد. پس از یه دهه رشد زیر دژ مورگوت، گلارانگ برخلاف خواسته آفرینندش از اونجا بیرون اومد. اون به عنوان بزرگترین وحشت زمانه خودش شناخته شد و تونست الفا رو به عقب برونه. با توجه به اینکه او همچنان در مرحله رشد قرار داشت، پوستش ضعیف بود و تیراندازای الف اونو مجبور به فرار کردن. 2 قرن بعد اون دوباره ظهور کرد و این بار با قدرت کامل لشکری از باروگ‌ها و اورک‌ها رو علیه دشمن فرماندهی کرد و 10,000 انسان و الف رو کشت. گلارانگ یکی از دژهای الفا رو تسخیر کرد و تو اونجا خزانه بزرگی رو برای خودش ایجاد کرد. وقتی گلارانگ داشت به یکی از نواحی نزدیک حمله میکرد، مردی به نام تورین به اون شبیخون زد و با وارد کردن ضربه‌ای به شکمش اونو کشت. تو طی سالها مورگوت اژدهایان بیبال بیشتری رو به دنیا فرستاد. یکی از اونها هیولای گوندولین بود
که هنگام سقوط گندولین بالورک‌ها رو روی پشتش حمل میکرد. تو جریان آخرین نبرد عصر اول علیه مورگوت به نظر میرسید که والارها به پیروزی نزدیک شدن، ولی تو این لحظه بود که مورگوت قوی ترین نیروش رو وارد زمین مبارزه کرد. اژدهایان بالار به رهبری آنکالاگون سیاه، بزرگترین اژدهایان. آنکالاگون و بقیه اژدهایان والارها را به عقب راندن و شرایط نبرد رو به نفع مورگوت تغییر دادن. ولی یه الف دورگه به نام ایارندیل با کشتی پرندش وارد معرکه شد و در کنار عقاب‌های بزرگ با اژدهایان جنگید. ایارندیل به مدت 24 ساعت با آنکالاگون دوئل کرد و در نهایت هیولای بزرگ رو شکست داد. به طور دقیق مشخص نیست که ایارندیل چگونه موفق به انجام این کار شد، ولی قدرت یکی از سیلماریل‌ها همراه اون بود. آنکالاگون روی 3 تا از بلندترین قله‌های سرزمین میانه افتاد و با بدن بزرگ خودش اونو شکوند. با سقوط آنکالاگون مقاومت مورگوت به پایان رسید. با این حال بعضی از اژدهایان موفق شدن فرار کنن و زنده بمونن. زمان سپری شده تو قسمت شمالی سرزمین میانه اژدهایان به تولید مس ادامه دادن. تو اونجا اونا شروع به آزار و اذیت مردای شمال و دورف‌ها کردن. از برجسته ترین مثال تو این زمینه میشه به حمله اسماک به قلمرو پادشاهی اربور اشاره کرد، چون به ثروت عظیم تو این قلمرو جذب شده بود. اسماک خیلی از دورف‌ها رو کشت و اونا رو مجبور کرد از خونه خودشون برن. اسماک به مدت 2 قرن در کمال صلح تو اربور موند تا اینکه گروهی از دورف‌ها به رهبری تورین به اربور برگشتن تا قلمرو پادشاهی خودشون رو بازیابی کنن با همراهی بیلبو بگینز که میتونید تو فیلم هابیتا بقیه ماجرا رو ببینید. پس از مرگ اسماک گاندالف گفت که دیگه هیچ اژدهای زنده‌ای وجود نداره که بتونه حلقه قدرت رو ذوب کنه. یعنی از این حرف اون میتونیم این برداشت رو بکنیم که همچنان اژدهایانی با قدرت کمتر وجود دارن. همچنین اون خاطر نشان کرد که حتی آنکالاگون هم نمیتونه حلقه یگانه رو ذوب کنه. و اما باروگا. و قبل از اینکه بریم سراغ معرفیشون، اگه شما هم دوست داشتید تو دنیای ارباب حلقه ها غرق بشید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید، چون کلی شخصیت و داستان‌های خفن دیگه هم تو راهه. بریم سراغ باروگا. باروگا در اصل مایه‌هایی بودن که در اعصار نخستین منکور اونا رو اغوا و فاسد کرد. تو توصیف ظاهر اونا اومده که قامتی مثل انسان داشتن، ولی 2 برابر بزرگتر بودن و سایه و آتیش اونا رو احاطه کرده بود. اونا شمشیر و شلاق در دست داشتن و رهبرشون از تبری بزرگ استفاده میکرد. بین طرفدارای تالکین یه بحث باحال که باروگ‌ها بال داشتن یا نداشتن وجود داره. طبق سندهای اولیه‌ای که از تالکین به جا مونده، زمانی صدها بالرگ وجود داشتن و بخش بزرگی از ارتش مورگوت بودن، اما بعداً اونا مورد بازبینی قرار گرفتن و تالکین گفت تعداد بالرگ‌ها فقط 7 عدده. به هر حال رهبر بالرگ‌ها گودبوگ نام داشت و به اندازه خود سارون قدرت داشت. اولین حضور بالرگ‌ها تو سرزمین میانه موقعی بود که زمان نبرد مورگوت با عنکبوت بزرگ اونگولیانت به نجات اون اومدن. حضور بعدیشون تو جنگ علیه الفا تو عصر اول اتفاق افتاد. تو این جنگ گودموند فانور خالق سیلماریل ها رو کشت. تو جریان سقوط گندولین بالرگ‌ها سوار هیولای گندولین شدن. گودموند این حمله رو به داخل شهر فرماندهی کرد و وسط شهر با یکی از اربابای الف برخورد کرد. پس از دوئلی بزرگ هی این بزن اون بزن، این گفت نزن ولی اون زد، هی این زد اون زد. اون جواب داد.
داشتم میگفتم این دو نفر همدیگر رو کشتن و به این ترتیب زندگی ارباب باروکا به پایان رسید. بقیه باروکا تو نبرد خشم تو پایان عصر اول جنگیدن، ولی همشون تو این جنگ کشته نشدن. باروکایی که زنده موندن به اعماق تاریک زمین فرار کردن. تنها باروگی که ما از وجودش اطلاع داریم دورینزبین نام داشت. این باروگ به کوههای مئالود فرار کرد. تو اعماق کوههای مئالود پناه گرفت و برای قرنها تو اونجا باقی موند. وقتی دورف‌های کازادون تو جستجوی فلزی به اسم میتریل در حال کندن بودن، دورینزبین رو بیدار کردن. دورینزبین هم گفت آخه الان وقت کار کردنه، برید گم شید دیگه، بیدارمون کردید. دورینزبین دورف‌ها رو از قلمرو پادشاهشون بیرون کرد و پادشاهشون دورین ششم رو کشت. اخبار مربوط به این اتفاق به الفا رسید و اونا با نام موریا به معنای ورطه تاریک این مکان رو مورد اشاره قرار دادن. سالها بعد اورکا و ترورهایی که سارون اعزامشون کرده بود تا کوههای مهالودا ایمن سازی کنن، با وجود وحشتشون از این باروگ اتحادی پرتنش با اون برقرار کردن. ولی اولش گفت چیه، نکنه شما هم اومدید منو بیدار کنید دوباره؟ با بذارید بخوابیم دیگه. در نهایت یاران حلقه به موریا سفر کردن و تو اونجا دورینزبین به اونا حمله کرد. گاندالف سعی کرد این باروگ رو مهار کنه، ولی به جاش تو کوهستان‌های مئالود درگیر دوئلی بزرگ با اون شد. در نهایت بر فراز قله کوه اونو کشت، ولی خودش هم کشته شد تا اینکه دوباره با کمک والارها زنده شد. تو قالب گاندالف سفید به زندگی برگشت. این امکان وجود داره که بقیه قسمت‌های سرزمین میانه همچنان باروگ‌های تو خواب وجود داشته باشن. با توجه به اینکه همشون اصالتا مایا هستن، این امکان وجود داره که روحشون در برابر مرگ در امان باشن. خیلی خوب، اینم از معرفی اژدهایان و باروگ‌ها. نظرتون چیه؟ واقعا تالکین یه دنیایی ساخته که آدم هر چقدر ازش بدونه بازم کمه. خیلی خوب، وقت خدافظیه. منتظر ویدیو بعدی باشید که خیلی خفن و جذابه. دوستتون دارم. خدافظ.